Hello everyone, welcome to Handicraftiran channel. In this video, we want to see how different type of jewelry is made. So please come with us till the end of this video, and if you like that, please subscribe the channel, share with your friends, and leave us a comment. Thank you. تو دنبالی که یه دم مفتون میخواد، یک دم تخت میخواد، اینه. بعد از این باز یه دونه میل انگشتر میخواد. شما با این بافتنی هم میتونید کار کنید، با میخ هم میتونید کار کنید، بستگی داره به اندازه سنگایی که میخواد درست کنید. ما الان یکی از این رو شما رو براتون انجام میکنیم. میذارید که انگشت بگذار روی این انگشت رو اذیت نکنه شسته تو، بعد شروع میکنیم برای حلقه کردن. البته بذار من با این بندازم که اون نوشته این نیستر بشه. یه حلقهش میکنم میتابونم دور خودش. این آخریش هم که بیت چینج میمونه، اینم مقدار میگن بهش که سیمت از بین نره ازش استفاده کنید.
اینا دونه دونه قطع میکنی. سیمچینت سمت لبه سیم باشه، اگه این بر باشه فاصله میندازه. بله. با سیم مماس میکنی، اینا تیکت که میبری. این شد یه حلقه الان. شما اگر اینم لازم نداشته باشی این انگشتر رو میتونید روی میخوایم این کار رو انجام بدید. روی میخوایم میتونید حل بکنید. دستبند. گفتشم به این حالت میده. تو که سیمت اینجا میگیری باز اینو برمیگردونی، از وسط برمیگردونی، باید این سمتش رو اینم یه دونه برعکس اینو این حالت میکنی. این کاری کردی، اینم البته بینید جمعش میکنیم. این میشه قفل. میشه البته یه قفلیه منچه میشه باشه. الان یکی رو بیاریم. دهنی چک میکنیم. این هم که توی حلقه خواستیم بندازی، یه حلقه هم با توی میندازی این سمتش یا آخرش بندازی. لاجورده، مثلا گوارت دودیه، اونم کلسیته.